الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با عرض سلام و درود فراوان خدمت شما بینندگان عزیز هر جا که هستید براتون آرزوی خیر و سعادت دین و دنیا رو میکنم. و اما امروز هم باز در مورد خطاهای رایج دیگری که در عبادت حج اتفاق میفته رو بحث میکنیم. این خطاها تعدادی رو گفتم، امروز هم تعداد دیگری رو میگم. یکی از خطاهای رایجی که وجود داره این هست کسایی سنگریزه با خودشون میبرن برای رمی جمرات، میگن اونجا سنگ پیدا نمی کنیم، میگردن سنگریزه رو یا در اونجاها دور و برا جمع میکنن یا جایی با خودشون میبرن، یا اینکه کسی مشت سنگ رو دستش میذاره با سنگ ها داره تسبیحات میکنه و فرقی نمیکنه این سنگ رو کجا جمع کرده، یا این رو از بعضیا میگردن یه چیز رو خلاصه پیدا کنن دور و بر حرم، از اونها بگن این تبرک از اون تو مشتشون بگیرن تسبیح کنن. اینا همه جزو خرافات و باطل هست و جزو بدعت ها هست. هیچ وقت این کار رو نکنید. و اگر در ابتدا این رو بگم، بعضیا میگردن یه چیزی از کعبه بکنن، یه چیزی رو جدا کنن که به عنوان تبرک بیارن. بعضی فکر کردن اینجا همون زیارتگاه هایی است که رفتن، بعضی عادت کردن زیارتگاه هایی میرن مال شخصیت هایی، مال بزرگانی، مال صالحینی، میارن قبرشون، از قبرشون خاک میارن برای شفا، برای نمیدونم خیلی از این خرافات. اولا این خرافاته. اگر خاک قبر کسی رو برداری گناه بزرگی مرتکب شدی، نه به خاطر قبره، بلکه به خاطر اینکه این کارت شرکه. این کار شرکه که شما فکر کنی خاک قبر فلانی شما رو شفا میده. الان میام سراغ کعبه. اگه در کعبه هم فکر کنی اگه از دیوار کعبه خاک بکنی اینو ببری این شفاست، این هم باز شرکه، این هم باز گناهه. نباید این کارو بکنید. ما تنها چیزی که برامون واجبه نسبت به کعبه، چیزهایی که واجبه اینه که اولا تعظیم کردن و بزرگ داشت کعبه، از کعبه رو بزرگ بداریم و دور خانه خدا طواف کنیم، حجر الاسود رو لمس کنیم، رکن یمانی رو میتونید باز هم لمس کنید، در کعبه رو میتونید لمس کنید و دعا کنید. اینا رو میتونید، ولی اینکه چیزی رو بردارید به عنوان تبرک برداری شرعاً جایز نیست. چنین چیزی رو هیچ کس مرتکب نشده از صحابه، تابعین و اتباع تابعین. اینها خرافاتی است که بعداً ایجاد شده و جزو بدعت ها هست. از این قضیه دوری کنید. ما مکلف نیستیم از این چیزا. ما باید خدا رو بپرستیم، صاحب اون خونه، خدایی که اون خونه رو گذاشته در زمین برای رمز عبادت، اون خدا رو باید پرستش کنیم و از اون بخوایم که ما را شفا بده. خدا فرمود ادعونی استجب لکم، منو بخوانید شما را اجابت میکنم. در نتیجه گرفتن این قضیه یا بگردیم در سوراخ‌ها در گوشه یک ریز سنگ‌های پیدا کنیم، یا اینا همه حرامه. همه اینها جزو بدعت‌ها هست. و اما بعضیا تلاش زیادی میکنن. حتی فکر کنم یکی از سالها کسی رو گرفتن که با تیزی داشت از کسوت کعبه میبرید برای خودش و این حالا یا به قصد اهانت یا به قصد تبرک، هر دوش غلطه، هر دوش جزو کارهای بسیار بسیار بد هست که اگه کسی بخواد این کارو کنه. طلب نفع و خیر رو باید از خداوند بکنید، نه از سنگ و چوب و پارچه و از این چیزا. و درست هم نیست که دیوار خانه کعبه رو لمس کنید و دست بکشید و بسر. این اصلا جزو خلاف سنت از این کارهایی که میکنید. ممنوع این کارا. فقط حجر الاسود رو لمس کنید، بوسیدن حجر الاسود، لمس کردن اون و لمس کردن رکن یمانی جایزه. و باز هم جایزه که انسان سر و صورت و سینش رو و بدنش رو به جایی که بهش میگن ملتزم دقیقاً دم در کعبه است. باب کعبه کجاست؟ اونجاست. میتونید اونجا سرتون، سینتون، دستتون رو به اونجا بچسبونید و دعا کنید. اونجا درسته. اما بقیه بخشای دیگری از کعبه
شرعا جایز نیست که دست بکشید، شرعا جایز نیست که چیزی بردارید و یا ببوسید. فقط اون جاهایی که پیامبر بوسیده یا لمس کرده یا سر و صورت مبارکشون رو بشچسبوندن و دعا کردن، ما هم همون کارو بکنیم. غیر اینها خلاف سنت. پیامبر فرمود خذوا عنی مناسککم. ما نریم خودمون چیز جدید رو احداث کنیم. اینه که خطاهایی که خیلی ها مرتکب میشن این هست. یکی از خطاهای دیگری که وجود داره و خطاهای رایج و خیلی خطرناکی است، اینه که سر و دست شکوندن برای بوسیدن و لمس کردن حجر الاسود هست. خیلی وقتا خودم من شاهد بودم و دیدم زن و مردهایی که از کشورهای مختلفی اومدن و خودشون با خانمشون با بچهشون، حالا زنن، خودشون رو وسط جمعیت میندازن برای اینکه با فشار و زحمت زیاد خودشون رو به حجر الاسود برسونن و لمس کنن. خب یک زن نامحرم در وسط مردها قرار میگیره. شک نکنید در این که یعنی فشاری که اونجا وجود داره مرد و زن رو به هم میچسبونه و این اومده برای اینکه حجر الاسود رو ببوسه. شرعا حرام این کار. شما دارید اولا بوسیدن حجر الاسود سنته، ولی این کاری که دارید میکنید و حالا یک زنی خودش این کارو بکنه یا مردشون رو بیاره که این کارو بکنه، این مرتکب حرام میشید برای اینکه یک سنتی رو انجام بدید، در حالی که جایگزین این وجود داره. به جای اینکه لمس کنی، به جای اینکه ببوسی، میتونی از فاصله دور دست رو بلند کنی و اشاره کنی به حجر الاسود. همین کافیه، همون نتیجه رو میده، همون ثواب رو داره، همون اجر رو داره و چیز دیگری غیر از اجرم نیست. فکر نکنید شما اگر حجر الاسود رو بوسیدید حتما از بیماری شفا پیدا میکنید یا قضیه دیگری. نه، یک سنتیه، پیامبر این رو گذاشته، ما انجام میدیم. نه تأثیر شفا بخش داره، نه پیامبر توصیه کرده برای علاج بیماریتون برید، نه برای قضای حاجات دیگه‌تون و اینکه مشکلی رو براتون حل کنه. هیچ وقت این گونه نیست. خداوند است که حلال مشکلاته، نه حجر الاسود و دیوار کعبه و پارچه‌ای که روی کعبه هست. هیچ کدوم از اینها نیست. به خاطر این اونی که خانمش یا خود اون خانمه‌ای که میره وسط مردا، خب شمایی که میری وسط مردا، در بین مردا قرار میگیری و در اون فشاری که همه مشاهد بودیم قرار میگیری، آیا فکر میکنیم باعث نشدی حج خودت باطل بشه؟ باعث نشدی یک مرد دیگری در دلش خطوره کنه، دچار مشکلی بشه؟ این حجتون رو باطل میکنه اگه این کار رو بکنید و باعث میشه که اجر و ثوابتون از دست بره. حالا این در مورد خانم‌ها. در مورد مردم همچنین. در مورد مردا محظور دیگه‌ای وجود داره، مشکل دیگه‌ای وجود داره و اون اینکه اذیت و آزار مسلمانان هست. مردم اومدن حجشون رو انجام بدن، تویی که داری ایجاد اشکال میکنی، سر و دست میشکنی، داری مردم رو زخمی میکنی، خودتو اذیت میکنی که برسی به حجر الاسود. این کاری که شما دارید میکنید خلاف شرعه. اذیت مسلمان کردن، اذیت حجاج کردن گناهه، اما حجر الاسود بوسیدن و لمس کردن سنت. اجر گناه اون کاری که تو میکنی بیشتر از اون اجری که دست میاری. پس سعی کن که از اون گناه بپرهیزی، چون اجر تو از دست میدی. حتی اگه حجر الاسود رو هم بوسیدی، سرت هم بردی داخل اون سنگ، همه رو لمس کردی، ولی چون باعث اذیت و آزار مسلمانان شدی گناه داری، مرتکب گناه و خطایی شدی. و این کاری که شما دارید میکنید در زمان صحابه رخ نداده. پیامبرم علیه السلام به ما یاد داده، گفت فرمود که اگه تونستید لمس کنید، ببوسید، اگه نتونستید از دست اشاره کنید. و ما باید پیرو سنت باشیم و در اونجاست که پیامبر خداوند فرمود لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه. و پیامبرم فرمود مناسک‌ها از من یاد بگیرید. وقتی پیامبر این گونه فرموده، چرا دارید مردم رو اذیت میکنید؟ اذیت کردن مردم بسیار بسیار غلط هست. و این موضوع دیگه، باز هم لمس کردن جاهای مختلف دیگه. خیلی اومدن از یعنی بعضی جاها رو در خود حرم، در مسجد الحرام، بعضی از ستونها رو خیلی قشنگ و زیبا درست کردن. بعضی از جاهایی که من شاهد بودم که در جایی که موتور برق وجود داره، تأسیسات وجود داره، پنجرش رو مشبک درست کردن. کسی فکر میکنه، حالا اونایی که از کشورهای اومدن که بیشتر زیارتگاه ها وجود داره، فکر میکنن اینم یه زیارتگاهیه، این قبر کسیه، در حالی که تأسیسات برق و اینا چیزا بود.
داشت اینو لمس میکرد و خلاصه دستشو گرفته بود به این پنجره مشبک و داشت دعا میکرد، در حالی که هیچ چیزی وجود نداره که شما دارید این کارو میکنید. حتی اگر هم وجود داشته باشه درست نیست. در کشور خودت داری خرافات انجام میدی، اینجا فکر کردی هر پنجره مشبکی رو دیدی باید بهش آویزون بشی و ازش طلب شفا و طلب حاجات بکنی. حاجت ما رو باید از خدا بخوایم. هیچ جای دیگری در خانه خدا رو نباید لمس کنید. هیچ جاش برای این نیست که شما تبرک کنید. کل مسجد الحرام مبارکه، حضور شما در اونجا مبارکه، برکت میگیرید ازش. نماز خوندن ها برکت درش هست، دعا کردناتون برکت درش هست، طواف بهترین برکته. اگه تونستی سرت و سینت رو به ملتزم بگذاری خوب، برکت درش هست، حتما دعا مستجاب میشه. ولی یک نقطه رو فراموش نکن و اون این که همون ممنوعاتی رو که بهت گفتم از غیر خدا طلب نکن. در و دیوار و سنگ و چوب و پارچه و اینا هیچ کدومشون تأثیر نداره و خلاف شرعه. اگر معتقد باشی که حجر الاسود شفا میده، خلاف شرع اگه معتقد باشی دیوار کعبه، سنگ کعبه، چوب کعبه، خاک کعبه شفا میده، این گونه نیست، بلکه شفا دهنده خداوند است. حضرت عمر به خطاب به حجر الاسود گفت که ای حجر الاسود تو یه سنگ بیش نیستی، یه سنگی هستی مثل بقیه سنگ‌های دیگه. ما اگر تو رو میبوسیم چون پیامبر این کارو کرده. اگه این کارو نمی‌کرد پیامبر ما هم نمیبوسیدیم، ما هم لمس نمی‌کردیم. یعنی اینجا حسن قضیه در این هست که ما تابع پیامبریم، نه اینکه بخوایم چیزی جدیدی. نه پیامبرم نفرموده که این حجر الاسود حتما ببوسید که شفا بهتون میده. فرموده بوسیده و ببوسید چون رمز توحید و یکتاپرستی اونجا گذاشته شده. شروع طوافتون از اونجاست. اگه طواف هم میکنید به خاطر عبادت خداوند هست، نه چیز دیگری. این نکته رو خوب بیاموزید و یاد بگیرید. موضوع دو، یکی دیگه از خطاهای بسیار رایجی که وجود داره اینه که بعضیا اولا سنت خوندن بعد از طواف 2 رکعت سنت بخونی نماز، یعنی بعد از مقام ابراهیم درست 2 رکعت نماز بخونی. بعضیا میان همون جایی که مقام ابراهیم هست که چند متری خانه خداست، یعنی شاید 6-7 متر با خود کعبه فاصله داره یا شاید کمی بیشتر، 10 متر شما، حالا من یادم نیست چقدر، 10-12 متر بگو فاصله داره. در ازدحامی که وجود داره، فشاری که مردم آوردن، این که نماز سنت اونجا بخونی بعد از مقام ابراهیم، ولی نگفته که دقیقاً نیم متر بعدش یا 1 متر یا 10 متر یا 20 متر یا 100 متر. شما برو دورتر بخون که مزاحم طواف مردم نشی و برای خودت هم اشکال ایجاد نکنی. هرچه دورتر بخونی، این که مردم رو اذیت نمی‌کنی ثواب داری، این که خودت با آرامش نماز میخونی ثواب داری. پس سعی کن فاصله بگیر. مهم اینه که قبل از مقام ابراهیم نباشه، بعد مقام ابراهیم. هدف اینه، هدف این نیست که شما یعنی دقیقاً در کنار مقام ابراهیم بیست، نه، فرمود که بعدش، قبلش نباشه. یعنی به شکل دائری قبل از مقام ابراهیم نخونید، به شکل دائری هر جای خونه خدا بخونید درسته، فقط بعد از مقام ابراهیم واقع شده باشه. بعضی ازدحام ایجاد میکنن به خاطر اینکه دارن نماز میخونن، مردم رو دچار اشکال میکنن و خیلی هم هستن که اونجا میشینن مردم هم دارن طواف میکنن. در اوقاتی که ازدحام نیست اشکال نداره، ولی در وقتی که ازدحامه نشستن اونجا یا نماز خوندن در اونجا شرعاً جایز نیست و ایجاد اشکال میکنه، هم برای خودتون هم برای بقیه حجاجی که دارن در اونجا مشغول حجته. این هم از خطاهای رایجی است که خیلی از مسلمانان متاسفانه مرتکبش میشن. و موضوع بعدی، یکی دیگه از خطاها که وجود داره در عدد چیز هست، عدد سعی هست، سعی صفا و مروه. خیلی ها مرتکب میشن، مثلا میگیم 7 بار سعی بین صفا و مروه. این چیکار میکنه؟ در اصل اونی که سنت اینه که از صفا به مروه میشه 1، از مروه به صفا میشه 2، یعنی شما 7 بار این کارو میکنید، ولی نه اینکه رفت و برگشت رو یکی حساب کنید، بلکه رفت 1 با حساب میشه، برگشت هم 1. و این گونه است که شما از صفا شروع میکنید و در مروه تموم میشه. ولی اگه شما رفت و برگشت رو حساب کنید، هم در صفا شروع میشه هم در صفا تموم میشه، پس یعنی شما 14 بار این کارو میکنید و هم خودتون رو به زحمت میندازید و هم کارتون هم خطاست. از خطاهای رایجه. پس صحیح این هست که از صفا به مروه
این یک، از مروه به صفا این دو، و تا اینکه 7 بار رو تموم میکنید. این 7 بار تموم شد، این درستش است. خطای رایجش این هست که برعکس این رفت و برگشت رو یکی حساب میکنید. و موضوع بعدی این هست که ذکر و تسبیحات هست. از خطاهای رایج معروف این هست که مردم به جای اینکه دعا و ذکری رو یاد بگیرن همه متکیان به کتاب. اشکال نداره برای کسی که یاد نگرفته، ولی یاد گرفتن چند تا ذکر و چند تا دعا و چند تا تسبیحات کار سنگینی نیست. خودتون مشغول این قضایه نکنید، بیشتر به فکر اخلاص و ذکر و یاد خدا باشید و این مهمه. نقطه‌ای رو در طواف یادم رفت که بگم، مسئله هروله هست در وقت طواف. هروله یعنی دو نیمخیز کوتاهی. این در 3 شوط اولی، یعنی در 3 دوری که به دور خانه خدا میگردی این سنته. بعد اون ادامه دادنش خطاست، بعد از اون ادامه دادن خطاست. و مسئله احرام رو بعضی روی دوش شونه چپشون میندازن و شونه راستشون برهنه است. این سنت در طواف قدوم فقط، در بقیه طواف‌های دیگه نیست. پس باید اینها رو به خوبی رعایت کنید که دچار خطایی نشوید. و موضوعی که از جمله همه اینها هست و باز هم خطا هست، این هست که بعضیا از یک گوشه از موی سرشون یک کمی کوچیکی رو برمیدارن، یا وقتی که حلق و تقصیره، اگر باید حلق کنید یا تقصیر. تقصیر یعنی کوتاه کردن مو. بعد از اینکه سعی صفا و مروه را کردید موهاتون رو کوتاه میکنید. این در طواف قدوم هست. یا کوتاه کنید، از چند قسمت‌های مختلف موی سرتون رو میگیرید یا میتراشید. نه اینکه فقط یک گوشش رو، حالا یه ذره ای رو بگیرید یه جایی کسی نبینه پیدا نباشه، نه، باید از جاهای مختلفی بگیرید، شامل تقریبا بخش عظیمی از سرتون بشه. این گونه درست است و جایز است. اما خطاست اگر بخوای فقط یه ذره رو بگیرید به اندازه سر ناخن رو موی سرتون. و خانم هم در انتهای سرشون موی سرشون رو که 2 بخش میکنن، در انتهاش مقداری رو میگیرن، اونم نه زیاد، مقدار کوتاهی رو کم میکنن و شرعاً این گونه حجتون درست میشه. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.